قرار است. از کجا جون همان است که این مرد میجوید؟ اگر نبود که تا بدین جا نمی آمد این بیچاره. میگوید پدرش از پدرانش گفته است که او پیامبر است. او که خود پیامبر حال یا خود یا فرزندش که این مرد در پی کشتن آن است. کشتن پیامبری در نطفه؟ مگر پیامبری جرم است؟ آیا موسی بن عمران نه پیامبر بود؟ ساکت باش. اگر حضور نماید نه از تو چیزی میماند نه از دینت. میخوایی به تیغ بزن آمدند. میان من و شما بر قتل او و بر این پیمان سوگند میخورم. آیا او در مکه است؟ در پی مردی نصرانی بادیه به بادی آمدم. بسیار یارانم در راه ماندن و یا گریختن. تنها مکه مانده است و من حق دارم که او را خواهم یافت. اینکین منم که به یاری شما وصیت پدر را در کشتن او انجام می‌رسانم. چطورت را خواهم؟ زمزم رای بارست اما تیمار چطورت یک سکه میتنه برد. آب رایگان در دل کبیر. چند وقت از مکه را ندید؟ آن هنگام این چاه نبود و کعبه آن در و آهوان را نداشت. پس نمیدانی حکایت چاه و عزیز مکه را؟ ماه مکه است، فرزند عزیز مکه، بهترین شان. آیا او را فرزند؟ خیر. نامش چیست؟ عبدالله. اما هنوز هیچ مادینی در رب لیاقت او را نیافته است. عزیز مکه اوست. آسمان مکه ستاره باران شده یا خورشید دوباره برآمده که چنین نور باران؟ سلام خدا بر تو. مکه ای که خورشیدی چون تو دارد به شمع لرزانی چون من کجا نور بگیرم؟ گمان نمی کردم دوباره تو را ببینم. در پی دیدار رویی مرد را بارها جواب گفت. دیدی آنچه را که میجویی؟ لحظه ای شاید اگر او باشد که بین دارم. حسودانی به گوش باشد. تو را با مردانی میبینم. ایشان پسران منند.
تورا که فقط آری و اینک خداوند مرا 10 پسر داده که عمرشان دراز ماند. این ابو فارس است که طفولیتش را دیده ای، این ابو طالب و این زبهر و 7 تن دیگر که اگر به خانه من درایی به دست بوست می شتابند. مرا دیده ی منت است. ظرافتی سان را که چون توی بیافریند. اول از بست را دور کنی، از بست را دور کنی، شمشیرش را بگیری، بروی بروی بکشیدش بکشیدش، نگذارید بگریزد. کسی را که اگر فرزندی داد از ما و آیین ما اثر نمی‌گذارد. ما نیز با او سنگ زدیم. به کتاب مقدس قسم که اگر می‌خواست همه ما را یک جام می‌کرد. شیردلیست این هاشمی زاده گاغش را بر دل مادرش می‌گذارم، این هوا رسول را. آهای عبدالله، آهای برادران.
در پی آنی تا بفهمی چه میگویند. ها؟ حتما به عبدالله دخلی دارد که تنها او را طلب نمودند. هرچه باشد امروز روز عبدالله است. چه که میگویم و میشنوی با دیده بینا و بصیر بنگری و ببینی که این فرزند چه میگوید. خدا میداند که او را از جان بیشتر دوست دارم و از میان همه فرزندانم او را میپسندم و این حکایتیست غریب که میگوید. آیا به تمامی بگویم؟ آره. سریست که سخت گرفتارانم و خود نمیدانم که چیست. گاه است که کسی با من نجوا میکند و چون نیک نظر میکنم کسی نیست و چون نیکتر می نگرم آن صدا جز از درونم نیست. آیا زمان معینی دارد؟ هنگامی نیست که نباشد. همین روز شمشیر مهاجمان از هر سوی که می آمد خبر می شدن تا دفع شر کنم. شنیدم که کسی صدایم می کند که سلام بر تو و بر فرزندت و بر خاندانت و آنانی که از سلاله تو می آیند و آن صدا برایم آشنا نیست. گاه است در دل صحرا بر درختی خشکیده می نشینم و آن شاخه بار می گیرد و سایه می شود تا بی وسایم و چون می گذرم دوباره خشک می شود. شکر خدای مسیح را که آنقدر عمر نمودم تا تو را دیدم. آیا مرا چیزی رسیده است؟ نه چیزی که از آن به هر حاضی فرزم. تو را عزتی می آید که نامت را عالم دیر نماید. آن کی خواهد بود؟ هر چیز را وقتی سمود و چون وقت عهد در آید از آن خلافی نباشد. این
این راز با نامحرمان مگوی که می ترسم از حسد. رخصتی باشد به دیدار مادرم بشتابم. نیکو سیرتیست این نیکو صورت، جان دو چشمت مراقب او باش. از او فرزندی میرسد که صبح میآورد در این شب ظلمانی. و این همان علت است که مهاجمان امروز قصد او کرده بودند. نامش در تورات و انجیل آمده است. آری صبح بسیار نزدیک است. آیا ابو حارث خواب آشفته دیده است؟ آیا وقت آن نرسیده که مردمان عهد خیش بگذارند؟ پریشان نامش نهادم و این بار چنان گفت که تمام تنم به لرزه در آمد. این خواب پریشان نیست فاطمه جان، این هنگامه عهد است. جگر سوز است.
ابو حارس. چه کند ابو حارس؟ عهد بشکند یا وفا کند؟ حیات اگر وفا نکنم صاحب زمزم را چه عذری بیاورم در شکستن عهد؟ دور نیست آن هنگام که تنها بودم و یاوری نداشتم. مادرتان به عزایتان بشینند. کجا میگمید؟ اگر بنی هاشم را با کعبه تنها بگذارید دیری نمیگذرد تا دعوی پیامبری میکند. ای لعنت بر شماها! ما را به آتش خود مسوزان عرب. گناه ما چیست که تو پدرت سالهاست از مکه رانده شده اید؟ اگر در خواب مأمور حفره چاه شده است لابد راست میگوید. ای حرب، عبدالمطلب بزرگی است که چون سخن بگوید جز راست نباشد. بگذار حفر نماید، اگر آب داشت تصاحبش میکنیم و اگر نداشت او میشکند نه تو. برق شمشیر بنی هاشم تنتان را میلرزاند. ای حبل شما را بکشد. اگر به آب برسد همه تان باید در نزدش زانوی عتب بزنید. آن هنگام که اجداد شما دو عموزاده پای بر خاک نهادند، انگشت جد ابو حارث بر پیشانی جد تو ای حرب چسبیده بود و جدا نشد مگر به شمشیر. آن روز کاهنان گفتند زین پس میان بنی هاشم و بنی امیه تنها تیغ حاک میراند. ما را به دعوت تو کاری نیست. کاری کجا میرفید؟ گوش کنید، ایرانیت کارساز نشد. میپنداشتم توان شوراندن سران را بر ابو حارث دارد. او فقط یک پسر دارد، یکی، و توان رویاروی قریش در او نیست. در حیرتم از هراس این جماعت از او. هراسشان از ترس نیست، از جلالت و کرامت اوست. تو را یارای شکستن او نیست. چنون خواهد شد. به کجا می روی ابن امیه؟ شمشیری دارم که خون نمی ریزد، خون به دل می کند. جلالت و کرامت را همه را می شکنم. سعادت با تو چه می کند؟ چگونه از هاره
دست بر دستی بگذار که هم شأن تو باشد. کودک هاشمی، کجا دیده ای عرب دشمنش را به جفا بکشد؟ او شایسته مرگی به هزینه است. کینه بنی امیه را پایانی هست؟ میان ما و شما تا ابد خون و خود و شمشیر است. این را کاهنان پیش بینی کردن. بکش آرز، بگو بیاید تا پایان عزتش را ببیند. کجایید ای مکیان؟ کجاست مردی که چون بخانمش زبه گودند؟ کجایید مردان شمشیر و خون و دلاوری؟ کجایید بزرگان؟ پدر! پدر! زود بیا! کجایید اشتاق من؟ آیا نمیشنوید غریب مردی را که شما را می آیا نمیشنم؟ شما را میخوانم تا عزت مکیان را تو را چه رسیده هاریس؟ فرزند امیه فتنه ای دارد. بیمه جان شدم پسر، اندیشیدم بیمانی تو را گزیده باشد. دیگر مرا کجایید یاوران ستم دیدگان که تاب ناله فرزند ندارد؟ و من نیز تاب تنهایی پدر را. بیایید تا برایتان کمی آب بده. بیایید تا ببینیم تا مظلوم قریش چه میگوید. آیا میدانید جابه های ابن امیه چون تبلیغ رازی یایی سواران قریش پرسدا و میان تهیم میخواهم رازی را باز تا به حال ندیده بودم ابو حارس همه فرزندانش را یک جا جمع نماید. گمانم نبردی در پیش است. آیا به عبدالله مربوط است؟ چه شد؟ میروم جارچی خبر کنم. که فراموش نموده و از فراموشش سرمست بودم بیاد آوردم. میدانی از چه میگویم؟ وقت وفای به عهد
است. تو شاهد باش فاطمه، و تو برای شهادت کافی هستی که من بر عهد خیش استوارم. اینک که فرزندانم گردن نهادم، تو مرا سست مکن با اشکت فاطمه جان. بگو ابو حایس، کدام یک را زینت دهم که لایق عهد چون تویی باشد؟ آیا این مکه نیست که جایگاه خدایان ماست؟ و آیا این زمین نه مکه است؟ آیا این شما مردم نیستید که عزیز قریش را به جرم چاقویی مجنون می‌خوانید؟ به لات و عزا و هبل قسم که او نه مجنون است و نه دیوانه. خوب میداند که چه میکند. رفاقت و سقایت حاجیان از آن بنی هاشم است. حالا زهی سادت بیک هاشمیان طمع در زمزم انتاختان که یادگار اجداد ماست. آیا اسماعیل زبی نه قریشی بود؟ دفتبال قسم چه بود؟ و این چا از برای قریش است و اگر آبی دارد در اختیار قریش. شیطان را درس می‌دهد این بی‌پدر. هر ببن امیه را چه رسیده که سنگ قریش بر سینه می‌زند؟
گوینده سخن کیست؟ بنده ای در کسوت چاقویان یا بزرگی طمع کرده در مال قریش؟ خاندان بنی هاشم یک تا پرستند، کیست که طعم سخاوت ما نچشیده و کدام زمین است که آوازه خلق ما نشنیده باشد؟ من میگویم اگر آبی در آن چاه است از آن قریش است. بریده با دستی که قریش را از آن نهی کند. آیا این تو نیستی که چاه را به تنهایی حفر میکنی؟ به خدا که جز یک پسر ندارم که یاورم باشد، و اگر قصد تو کسان دیگرند، بدان که این شرفی است که تنها به من مختص شده. از جانب که صاحب این خانه دروغ میگوی. به بهانه منفعت آب را تنها طلب میکنی. زمزم و کعبه و منا عزت مکه اند. تمامت تلاش من برای مردم است. مرا قصد فروش آب نیست که اسماعیل زبی آن را به رایگان می‌بخشید. آیا باید آب را چون کالایی به مردم بفروشیم؟ دروغ می‌گویی. به خدا قسم که دیگر با تو سخن نخواهم گفت. دست از تو بر نمی‌داریم. عرب سفلی چون تو کاری نیست. من نیز چون حق میاندیشم. سهم اشراف را معین کن ابا حارس. آیا این صدای ابن مخزوم است؟ طمع در وجود پیر مردی چون تو ذلت است و برای جوانان مخزومی مایه شرمساری. یا تکلیف روشن کن یا تیغ معین. جهل عرب را پایانی نیست. آیا این زمین مقدس نیست که در آن خون ریزی حرام است؟ عرف همان است که بود. به پذیر یا به جنگ؟ مرا به جنگ مخانید، که از خدای خود شرم دارم در کنار خانهش خونی بریزم. به خدا قسم اگر صدایم برخیزد از شما جز بدنهای خفته در خون نمانند. یعنی هراسی تنها فرزندت یتیم شود، یا آنکه او کشته گردد و نسلت منقرض؟ تو که همین یک پسر را بیشتر نداری. کجاست بنی هاشم؟ کجایند یک تا پرستان؟ کسی هست که مرا یاری کنه؟ آیا عزیز قریش را چاره ای جز جنگ نیست؟ ابا حارث را از جنگ هراسی نیست، اما خدایم شاهد است که تیغی در دست ندارم. مادرتان به عزایتان بنشیند، غلاف کنید تیغتان را. به خوبان قسم که از جنگ گریزی نیست. رانده شده قریش را ببین که ادعای زمزم و سقایت می کند. چه بزرگی تو که مرا به گناه پدر می راند. آزادگان پسر به جرم پدر نمی گیرند.
با چنین بزرگی سر خصم داری هر؟ من سهم خود را میخواهم. آنچه که از پدرم گرفتم. اگر امیه را سهمی بود رانده نمیشد، اما اگر بزرگان قریش حکم برانند چیزی به تو واگذار میکنند، شاید آرامت کنند. حکمی میکنم اگر بپذیری. سپیدی مویت را حرمتی است بر ما. تیغ آفتاب فردا از هر طایفه یکی در رکاب عزیز قریش به شام می شوند تا هرچرا دانای شامی حکم کند گردان نهد، و این حکمی است که از آن گریزی. اگر نبود جهالت این جماعت نادان، و اگر نبود تنهایی و غربت من، هیچگاه پدر چون این عهدی نمی نمود. فردا چه روزی است این روز؟ چگونه بگر فردا تو را بطلبد؟ بگو اگر نخواهد بطلبد چه کنم؟ با سعدش من بودم و فدای شکاش من باشم. نکنه تو را برگزیده. معلوم نیست، و اگر چون این باشد زهی سعادت. مباد که برخواستش نبی آوری. که باشم که چون این کنم؟ در این دیاری که عرب مادینی را از سگی کمتر می داند اوست که عزتمون می دهد. اگر بخواهد فداییتان می شدم. ولی چه کنم بی تو؟ مرا میکشند. تو چرا گریانی؟ نمیگذارم تو را ببرد. نمیگذارم. ساکت باش. آنچه پدر خواهد کجا چون تویی ندهد. میخواهی بشکنیش در میان عرب؟ زبانم لال. شکستن او را تاب ندارم. اما چه کنم بی تو؟ چون منی را لیاقتی باید تا کشته شمشیر او باشم. میخواهی نزد دشمنانش رو سیاه شوی؟ خون وقت چه کنی؟ میگریزیم. بهتر از مرگ است. نه، ابولهب باید بماند، گرچه به ظاهر. اگر تو را برگزی؟ نمیدانم. آخر این چه عهدی است؟ دختران را میگذارد و پسر را میکشد، آن هم در عرب. همین شب بگریز. رسواییش را چه کنم؟ نه، گرچه تاب مردن ندارم، اما او تنها میماند و این از مرگ بدتر است.
هیهات که چنین شود. ابو طالب، ترسم این است که پدر کس دیگری را بر من برگذارد. گرچه رفتنت را تاب ندارم، اما چون او می طلبد جان چه باشد، به پیش بازش برو. من از دنیا هرچه خواستم داده است و از همه بهتر تو را. به خدایی که ابراهیم می پرستید می ترسم که پدر برادرانم را قربانی کند. وای چه کنم اگر او عبدالله را بخواهد. به فردا می اندیشی عبدالله؟ به ستارگان می اندیشم. هرگاه به آسمان می نگرم با خود می گویم این همه را که ساخته است. آیا بتان عرب که توان دفاع از خیش را ندارند می توانند چنین کنند؟ آی پسر، اگر عرب کلامت را بشنوند تو را به تیغ می سپارند. هرچند فردا چنین خواهد شد. چه خوش است که ما حنفی هستیم و بت نمی پرستیم. فردا کرا می خواهد؟ آیا عرب نمی داند که بت‌های سنگی ساخته دست خود اوست؟ من چه میگویم تو چه میگویی؟ فردا روز مرگ است. تو از مرگ میگویی و من از حیات. باشویم. به کجا؟ یک شبی را که فرصتی هست سیر آسمان و زمین می کنم. شاید فردا فرصتی نباشد. ولی من می خوابم. وقتی صحبت از مرگ است هیچ چیز جز خواب دل را آرامش نمی دهد. مثل شبهای پیش از نبرد می مانم. بده؟ چه می کند در این شب بر در خانه ابو طالب؟ نکند او را برگزیده باشد؟ برخیز ابا حارس، اینک که انتخاب کرده ای قربانیت را، پس برخیز. که چشمانی چند چشم براه تو، که امشب و این خرابه چه کرد با دل تو.
شب؟ عزیز مکه را سایه‌ای بودم آن هنگام که تیمار غریب و مسکین و یتیم بودم. ابو حارث چنان در کار خود بود که سایه را نمی‌دید. ابو حارث اشک تو را نبیدم به کعبه را بیختید. نیامدم مگر به طلب آنچه که تو در دل داری. به کعبه قسم شکستم آنگاه که شکست سلط را دیدم در برابر جهد عرب. تکذیب کردند آن را که چون لب بکشاید جز راست نگوید. فرزندان امیه چشم سیادت مکه دارند، سران قریش گرچه در زبان با منند در دل آرزوی نیستی یکتا پرستان را دارند و فردا در بیابان بلا مرا می خوانند. عالم در میان جهال جز خون دل چه شرابی دارد؟ آن را که مقام از این تر رنج و علمش علیم تر. قسم این است که پس از من این خانه را که از سنگهای بی ارزش خیش انباشتند دست افزاری کنند تا مظلوم مظلوم تر باشد و ظالم ظالم تر. و حارث این فرزند بی مادر چه کند تنها و بی کس با این قوم دغا؟ ای کاش ابا حارث همسرانی اختیار می‌کرد. شاید حارث را برادرانی باشد تا یاریش کنند در وقت غریبی. چگونه مرا فرزندانی توانه بود حالا اینکه عمر از 50 می‌گذرد و تو را نیز کهولت در گرفته است؟ و زکریا گفت چنین سخنی را و فرمود او را که تو را به یحیی بشارت می دهیم و هرچه او بخواهد همان می شود. تو کم از ابراهیم نیستی که زمزم فرزندش را حفظ می کنی. اگر آزردمت زبانم بریده باش. شاهد باش فاطمه و تنها شهادت تو کافی است بر عهدی که میان خیش و خدای کعبه استوار می کنم. عهد می کنم آن هنگام که خدای مرا به 10 پسر یاری نماید چنان که دل به آنان خوش دارم از راه وفا در این مکان عهد یکی را قربانی کنم در راه خلق و این عهدی است که چون برایت از آن دست نشویم. وای بر فاطمه، وای بر اهل مکه. هیهات ای اهل زمین، چه کرده اید با این تن خسته چنین عهد می کند؟ طاقتی دارم این مرد.
زندگی میکشدم. آخر چه کسی گفته است که حرف کاهن شامی افتاد؟ این چه راهی بود که به ما نشان دادی صاحبه؟ خدایان عرب بناران باد که با تو مقاتله کردند. ابا حارس افرین از رانسار شنهای صحرایی کن که بار بونه ما را به قارت باز. گفتم که راه شام را بلدی باید، نگفتم؟ قطره آب برای ما نگذاشت. اهو بر قسم که این راه را بیش از صد بار در دل طوفان گذرانده ام و چون این نشده بودم که این نکستم. تشنگی می کشدم. آب آب هرچه دارم می دهم در برابر جرعه آب. چه داری که بداری؟ چه میبینی ابو حارس؟ کبیریست بی انتها. نمیخواهم بمیرم. کیست که به دلخواه خود بمیرد؟ در این کبیر آبی نیست که چاخویی میکنه ابو هرس. نکنه خواب دیده. اگر قرار بر مردن است شایسته نیست خوراکی در ایندگان سخت شویم. حق است گور میکنی، شایسته نیست جسم بزرگان عرب در کام درندگان. من تو را لعنت کند ابو حارس، چرچه میگویی حق است. میگویم اگر ما بمیریم کسی هست که پشتمان باشد. اما ابا حارس کند که ابتر مانده. اول تو را بکشد هر. این چه طعنه ایست با ابا حارس ملعون؟ من اون تو یا پدرت بدبخت. گفتی بدبخت توی ملعون.
مرگ نزدیک است، حاجت به تیغ نیست. خدای من، ای آنکه جز تو هیچ کس نباشد، بنگر که اینان چگونه در جهل خیش گرفتارند و بر این ندانستن مغرور. چنان در جهلند که در بالای گور خود می نشینند و تلاشی نمی کنند برای ماندن. آنچه به غلط می گویم می پذیرند، ولی بر شرفی که به من مختص نموده ای نزاع می کنند. عقلشان در زن و شراب و شمشیر. پس به حق عظمتت شرفی دیگر بر من عطا کن تا در نزدشان عظیم گردم. برخیزید، این صدای ابا حارس است. آب یافته در این بیابان، یا سراب دیده است یا یاوه میبافد. سکمتری شما، از من کسی با او دشمنتر نیست، اما من نیز میدانم که اگر لب بکشاید جز راست نگوید. برمید، برمید.